درود بی پایان به ایران، درود بی پایان به تو. افشین هستم با 408مین اپوزیت. جمهوری اسلامی در آستانه سقوط و علی خامنه‌ای در روزهای گذشته یکی از ضعیف‌ترین سخنرانی‌های عمرش رو ایراد کرد که شاید آخرینش هم باشه. این بود که بران شدم برای ثبت تاریخ هم که شده این برنامه رو خدمتتون تقدیم کنم. برنامه امروز اختصاص داره به تبیین سخنان متناقض رهبر فرسودگان که ناامیدی و شکست در آن موج میزد. نگاهی به دروغ‌های حقیرانه ولایت فقیه در خصوص دلیل دخالت در کشتار مردم سوریه و کمک به رفیق شفیقش دیکتاتور بیرحم سوریه بشار اسد. نخست آنکه رهبر فرسودگان در این سخنرانی بسیار آشفته بود. این آشفتگی و دستپاچگی رو حتی در چهره و ظاهر نامرتبش هم میشد دید. عنوان سخنرانی هم در نوع خودش جالب بود: دیدار هزاران نفر از اقشار مختلف مردم در مورد تحولات سوریه. ترجمه دقیق‌ترش میشه جمع کردن چند صد نفر از مجلسگویان اجاره ولایت فقیه در حسینیه پشت اقامتگاه ولایت فقیه مشهور به بیت برای شنیدن توجیه سقوط بشار اسد. حسینیه‌ای که به زحمت میتونه 1000 نفر رو در خودش جا بده. خنثی اوضاع رو میشه از ترکیب مستمعین یا همون اقشار مختلفی که جلوی رهبر فرسودگان رو زمین نشونده بودن دریافت. اقشار مختلف مردم اکثرا چفیه بر دوش و عکس خامنه‌ای در دست به همراه همسران و فرزندان خردسال و در مواردی فرزندان نوزادشون بودن. اومده بودن تا از تحولات سوریه سر در بیارن. افکار عمومی کشور هم درگیر این مسائل هست. منظور مسئله سقوط بشار اسد و تعاقب آن است. لازم است ابهام ها هم برطرف شود. توجه کردی؟ لازم بود 2 روز بعد از سقوط بشار اسد پشت تریبون قرار گرفت تا ابهامات بسیجیان دو عالم رو برطرف کرد که آیا واقعا دکان مقاومت و نابودی اسرائیل تعطیل شد یا نه؟ تکلیف حرم چی میشه الان؟ آیا فرزندان یا همسران این بسیجیان دو عالم که تو سوریه سرشون رو به باد رفت مثل میلیاردها دلار سرمایه های مردم ایران دستاوردی داشت یا نداشت؟ اونا به باد هوا پیوست. من قصد ندارم تحلیل کنم قضایای سوریه رو. من امروز قصدم تبیین و ترسیم است که بیشتر شبیه تحمیق و تبدیل بود. تحمیق بسیجیان دو عالم و تتمه حامیان ولایت در مورد اینکه جای درستی ایستادن و همه چی آرومه، و تبدیل شکست همه جانبه جمهوری اسلامی به یه چیز دیگه، حالا هر چیزی، به امید اینکه سرپا بمونن. حالا در ادامه میبینیم رهبر فرسودگان به این قصدش رسید یا نرسید. رهبر آشفته سرداران قاچاقچی در ادامه به دخالت آمریکا و اسرائیل و یک دولت همسایه که جرئت نکرد نامش رو بر زبان بیاورد اشاره کرد. بله، یک دولت همسایه سوریه نقش آشکاری رو در این زمینه ایفا کرده، الانم ایفا میکنه. اینو میبینن همه. ولی عامل اصلی اونها، عرض نکردم جرئت نمیکنه اسم ترکیه رو بیاره، مثل اینکه روابطشون دیگه زیاد حسنه نیست. در ضمن همونطوری که شنیدید صدای نوزادان در سراسر این سخنرانی ضمیمه سخنان رهبر جمهوری اسلامی بود تا جهانیان به اهمیت این سخنان بیشتر پی ببرن. رهبر فرسودگان در ادامه دخالت آمریکا و اسرائیل در سوریه رو سخت نکوهید، مثل اینکه موضوع تازه‌ایه یا توقع دیگه‌ای داشت. انگار اون موقع که خودشون داشتن تو سوریه دخالت میکردن خارج از اراده همین آمریکا و اسرائیل بود. بگذاریم. خلاصه رهبر فرسودگان یه خورده دیگه تبیین کرد تا رسید به اصل قضیه. اون کسانی که خیال میکنن با این چیزها جبهه مقاومت ضعیف شده است. جبهه مقاومت کدوم چیزا؟ همین چیزا دیگه، همین ویرانی غزه و یعنی کشته شدن رهبران حماس یکی پس از دیگری دنبال هم و نابودی همه شبکه‌های تونلی مقاومت در غزه و لبنان و از بین رفتن همه انبارهای سلاح در جنوب لبنان و نابودی همه قرارگاه‌های حزب الله لبنان در بیروت و شتافتن حسن نصرالله به دیدار اسرائیل
و دست آخر سقوط بشار اسد. خیال میکنند با این چیزها جبهه مقاومت ضعیف شده است. درک درستی از مقاومت و جبهه مقاومت ندارن. توجه کردی؟ مشکل از درکه. اگه فکر میکنی کشتن اسماعیل هنیه و یحیی سنوار و حسن نصرالله و جانشین حسن نصرالله سقوط حکومت بشار اسد مقاومت و به چیز داده، یعنی باعث ضعف جبهه مقاومت شده، مشکل از درکته. جبهه مقاومت یک سخت افزار نیست که بشکنه یا از هم فرو بریزه یا نابود بشه. پس برای چی این همه سخت افزار بهش آویزون بود؟ این همه موشک و تونل و انبارهای انواع و اقسام اسلحه‌ای که به دست اسرائیلیا میافتاد یا منفجر میشد چی بود پس؟ اگه بود و نبود حسن نصرالله فرقی نمیکرد، پس چرا 20 متر رفت و زیر زمین قایم شده بود؟ اگه سقوط حکومت اسد مهم نبود، پس چرا 10 میلیارد دلار برای نگه داشتنش خرج کردین؟ چرا بچهای مردم رو، همین طرفدارای خودتون، ذوب شدگان در ولایت عرض میکنم، به فنا دادین اونجا؟ مقاومت یک ایمان است، یک تفکر است. مقاومت یک مکتب است، یک مکتب اعتقادی است. عجب. یعنی چفیه پوشان از این به بعد تو دلشون مقاومت کنن. من فکر میکنم دلیل اصلی ترتیب دادن این سخنرانی روحیه دادن به خود رهبر فرسودگان بود، چون فقط خودش با این حرفا قانع میشه. یعنی بعید میدونم حتی خودشم این منطق باور داشته باشه. تنها کسایی که به این حرفا تو دلشون نخندیدن همون بچهای نوزادی بودن که هر از گاهی صداشون میومد تو سخنرانی، اونم برای اینکه نمیفهمیدن این آخونده و قباس چی میگه. این با فشار آوردن نه فقط ضعیف نمیشود بلکه قوی‌تر میشه. انگیزه افراد جبهه مقاومت و عناصر جبهه مقاومت با دیدن خباست‌ها انگیزشون قوی‌تر میشود و دامنه جبهه مقاومت گسترده‌تر میشه. مقاومت اینجوریست. ولی ما دیدیم عناصر مقاومت به همین فشارها فرار رو برقرار ترجیح دادن. ترافیک شده بود اصلا. همه داشتن از جنوب لبنان فرار میکردن. غزه هم که کلا تخلیه شد از عناصر مقاومت. پس اینجوری هم نیست. شما حزب الله لبنان رو نگاه کنید ببینید، حماس رو ببینید، جهاد رو ببینید، نیروهای مبارز فلسطین رو ببینید. این همه روی اینها فشار آمد. خب همشون مزمحل شدن دیگه. چیزی مگه ازشون باقی موند؟ خود رهبر متوهمین دو عالم هم پاسخ این سوال رو میدونه. این سخنانش رو فقط برای ثبت در تاریخ اینجا آوردم تا آیندگان بدونن یه آخوند تا چه اندازه میتونه دروغ بگه و مخاطبینش رو ابله فرض کنه. کسی مثل سید حسن نصرالله رو حزب الله از دست داد. این چیزی کمی بود؟ از دست نداد. اسرائیل با بمب سنگرشکن در عمق 20 متری زمین از دست حزب الله گرفتش. تازه جانشینش رو هم به بهشت فرستادن چند روز بعد. یعنی کار به جای رسید که اصلا کسی حاضر نبود جانشین حسن نصرالله بشه. تمام فرماندهانشون هم چند وقت قبلش با پیجرها چیز شدن، یعنی مقطوع نصب شدن یا کلا شرشون کم شد. بعدش هم نه خیر، این اصلا چیز کمی نبود. اونا خیال کردن حالا که ضربه زدن میتوانن وارد سرزمین لبنان بشن، حزب الله رو عقب بزنن تا فلانجا، مثلا تا نهر لیتانی جلو بیان. نتوانستن بیان. حزب الله ایستاد با کمال قدرت کاری کرد که خود اونها آمدن گفتن آتش بس. باشه. حزب الله کاری کرد که آتش بس بشه. البته حتی بسیجان دو عالم و ذوب شدگان در ولایت هم دیدن که ارتش اسرائیل مجسمه حاج قاسم سلیمانی رو از اونجا کند انداخت دور. به توفیق الهی، با حول و قوه الهی، آمریکا هم به وسیله جبهه مقاومت از منطقه اخراج خواهد شد. یعنی از اقتدار نظام اسلامی و مقاومت دیگه چیزی باقی نمونده. برای همین دیگه دست به دامن حول قوه الهی شده. آرمانهاش تبدیل به آرزو شده. اون
تحلیلگر نادان بیخبر از معنای مقاومت خیال میکنه که مقاومت که ضعیف شد ایران اسلامی هم ضعیف خواهد شد. من عرض میکنم به حول و قوه الهی به اذن الله تعالی ایران قوی مقتدر است و مقتدرتر هم خواهد شد. بازم دست به دامان حول قوه الهی شد. قوی شدن نظام اسلامی رو حواله داد به حول قوه. پس اون تحلیلگره پر بیراه نمیگفته. حالا اون تحلیلگر نادانه کی بوده؟ داخلیایی که فکر نمی‌کنم جرأت کنن از این تحلیل‌ها ارائه بدن. اگرم بدن صدا و سیمای جمهوری اسلامی پخش نمی‌کنه. یعنی ولایت فقیه هم نشسته پای کانال‌های معاند ماهواره‌ای. شاید هم فیلتر شکن نصب کرده تو یوتیوب از اون تحلیلگره شنیده. به هر حال اقتدار نظام اسلامی به حول قوه الهی و اذن الله تعالی حواله داده شد و همه در طول 46 سال گذشته تجربه کردیم نتیجه این حواله ها چی میشه. یک سوالی اینجا مطرح میشه، آیا با این توصیفی که ما از مسائل سوریه کردیم در این چند سال در سوریه حضور داشتیم یا نه؟ این البته سوال نیست دیگه، این یک حقیقت غیرقابل انکاره. سوال اینه که چرا حضور داشتین و چرا نتیجه حضورتون بعد از این همه هزینه مالی و جانی شد این. اما چند تا نکته است که اغلب نمیدونن، لااقل جوانای ما خیلیشون نمیدونن. ما به دولت سوریه کمک کردیم، لکن قبل از اینکه ما به دولت سوریه کمک کنیم در یک مقطع حساسی دولت سوریه یک کمک حیاتی به ما کرد. البته اون موقع که بچه‌های مردم گول می‌زدن می‌فرستن سوریه از این روزا نمی‌خوندن که دولت سوریه قبلا به ما کمک کرده بود. در ادامه ماجرای بستن لوله نفت، یعنی لوله‌های نفت عراق رو تعریف کرد که در جریان جنگ 8 ساله توسط حافظ اسد اتفاق افتاده. حافظ اسد اجازه نداد نفت عراق از سوریه به بندرهای نفتی سوریه برسه و اینجوری مثلا به صدام صدمه مالی زد. البته عوضش رو گرفت از ما، یعنی جمهوری اسلامی این خدمت رو بی عوض نگذاشت. بله، جمهوری اسلامی دستشو کرده طبق معمول تو جیب مردم ایران و سالانه صدها میلیون بشکه نفت مجانی به خانواده اسد تقدیم کرد. تا همین آخری هم میداد اینو. اما آیا سوریه هم عوضشو به ایران داد؟ یعنی مثلا این همه میلیاردها دلاری که به سوریه کمک کردیم پولی به شما پس داد یا امتیازی به شما داد، امتیاز مالی رسید به ایران؟ یا همین بازگذاشتن دست جمهوری اسلامی در رساندن سخت افزار برای حزب الله و حماس افاقه میکرد؟ حالا هم که این سخت افزارها همش دود شده رفته هوا، اومده میگه مقاومت سخت افزاری نبوده. داعش به معنای این بود که عراق رو ناامن کنه، سوریه رو ناامن کنه، منطقه رو ناامن کنه، بعد به نقطه اصلی و هدف نهایی یعنی جمهوری اسلامی ایران بیاد. آها، پیرن عثمانی به نام داعش. داعش بوده قضیه. داعش از عراق راه افتاده بره سوریه، بعد دوباره دور بزنه برگرد بیاد ایران. خب چرا از اول از عراق به ایران نیامد؟ یعنی واقعا بسیجیان دو عالم اینقدر کله پوکن که این سوال براشون پیش نمیاد؟ داعش 2 سال بعد از شروع انقلاب سوریه در عراق به وجود اومد. تازه اونم در عراق به وجود اومد، نه در سوریه. و رفت تو سوریه افتاد به جون همین انقلابیون سوریه. یه تیر هم به طرف بشار اسد شلیک نکرد. بعدش هم جمهوری اسلامی قبل از ظهور داعش هم در سوریه حضور پیدا کرده بود. داستان مدافعان حرم داستان دل کندن است. مثل آقا محرم که سال 90 رفت. توجه کردی؟ آقا محرم سال 90 در بهشت به دیدار بهشت رفت. یعنی 3 سال قبل از ظهور داعش. ولایت فقیه با اینقدر عمامه مشکی رو سرش دروغ میگه مثل بنز. کاری که نیروهای ما میتوانستن انجام بدن و انجام دادن کار مستشاری بود. مستشاری یعنی چه؟ یعنی تشکیل قرارگاه‌های مهم مرکزی و اصلی، تعیین راهبردها و تعیین تاکتیک‌ها و در مواقع ضروری ورود در میدان جنگ. عجب. پس مستشاری یعنی این
ملت کشوری جلوی ظلم حاکم فاسد اون کشور بلند شدن، شما مستشار فرستادین اونجا چیکار؟ برن به حاکم فاسد اون کشور کمک کنن تا در قدرت بمونه و فساد ادامه بده، تا در رسوندن سخت افزار به جبهه مقاومت خللی پیش نیاد؟ روش نمیشه اینو بگه. در ضمن اونی که اسلحه دستش میگیره میره برای یه دولت دیگه در یه کشور دیگه میجنگه، اسمش مستشار نیست، به اون میگن مزدور. بارها از بنده درخواست میکردن، سوال میکردن، مینوشتن، پیغام میدادن، التماس میکردن که بذارید ما بریم سوریه در مقابل دشمن بایستیم. خب طبعا مناسب نبود، یعنی اون وقت زمان مصلحت دیده نمیشد، اما میرفتن از راههای مختلف میرفتن که شما میدونید. مادران و همسران اون بسیجیانی که گولشون میزدن با این مشت دلار روانه سوریهشون میکردن، بعد جنازه‌شون رو برمیگردونن تحویل بگیرن، اگه اینقدر اندازه نصف بند انگشت هم غیرت داشتن، همونجا بلند میشدن حق این مردک دروغگو رو میذاشتن کف دستش تا لااقل حق خون این بچه‌هاشون ضایع نشه. از خون بچه‌هاشون دفاع میکردن. ولی خب به نظر میرسه نشستن پای منبر آخوند به مرور زمان شرف و غیرت انسان رو باید. جوانانی که به سوریه فرستاده شدن تا از بشار اسد دفاع کنن عموماً از خانواده‌های کم درآمد و به شدت مذهبی بودن که با حقوق‌های 3 تا 5 هزار دلار در ماه گول خوردن و زندگیشون رو باختن. عبرتی باشه برای بقیه بسیجیان و ولایت مدارن. امیدوارم ولایت رو خوب شناخته باشن. در کنار ارتش اون کشور است که نیروی بسیجی که از جای دیگه آمده میتوانه به جنگه. اگر ارتش اون کشور ضعف نشون داد، از این بسیجی کاری بر نمیاد و این اتفاق متاسفانه افتاد. وقتی روح ایستادگی و مقاومت کم بشه میشه این. عجب. پس مثل که نرم افزار مقاومت هم جواب نمیده زیاد، چون قرار بود هر چی فشار دشمن بیشتر بشه انگیزه مقاومت بالاتر بره. با فشار آوردن نه فقط ضعیف نمی شود بلکه قوی تر میشه. انگیزه افراد جبهه مقاومت با دیدن خباست ها انگیزشون قوی تر می شود و دامنه جبهه مقاومت گسترده در میشه. همین چند دقیقه پیش این خزعبلاتمون گفتا، خودش هم گیج شده دیگه، نمیدونه چه جوری جمعش کنه. از هر طرف میره بازم به همینجا میرسه، به نقطه شکست. ما در همین شرایط دشوار هم آماده بودیم. اینجا به من آمدن گفتن که همه امکاناتی که برای سوری ها امروز لازمه ما آماده کردیم. یعنی همون سخت افزار. آماده ایم که بریم. آسمان ها بسته بود، زمین بسته بود. رژیم صهیونیستی و آمریکا هم آسمان سوریه رو بستن، هم راههای زمین رو بستن. این سخنان حاوی چندین نکته بود. نکته نخست آن که بدون سخت افزار نمیشه مقاومت کرد. نکته دوم آن که آمریکا و رژیم صهیونیستی اگه بخوان میتونن یه جوری ببندن که جمهوری اسلامی نتونه سخت افزار به مقاومت برسونه، نه هوایی نه زمینی. یعنی اون موقعی که میرسوند همین آمریکا و رژیم صهیونیستی بودن که آسمون و زمین باز گذاشته بودن تا اینا برسونن. انگیزه ها اگر چنانچه در داخل اون کشور به حال خود باقی میموند و میتوانستند در مقابل دشمن حرفی داشته باشن، دشمن آسمانشون هم نمیتوانست ببنده، راه زمینی هم نمیتوانست ببنده. یه بار دیگه اقرار کرد که درک درستی از مقاومت نداره. با فشار دشمن انگیزه مقاومت هم از بین رفت. اجازه کنید من آخرین جمله رو عرض بکنم. پس در پیشرفت‌ها و موفقیت‌ها غرور سم است، در ناکامی‌ها مشکلات انفعال زهر است، که در زبان زیبای پارسی سم و زهر یک معنی میده. خلاصه
در حال حاضر جمهوری اسلامی هیچ چیز قابل افتخاری برای بسیجیان ولایتمداران باقی نذاشته. اشاره رهبر دستپاچه نظام اسلامی به سم و زهر بیشتر در خصوص انفعال بود تا غرور. ناامیدی محسوس بسیجیان دو عالم و روی برگرداندن ولایتمداران بیشتر منظور اون سم و زهر بود و البته اینکه این آخرین جمله رهبر آشفته نبود. اگر کسی در تحلیلی، در بیانی جوری حرف بزنه که معناش خالی کردن تو دل مردم باشه، این جرمه، باید دنبال بشه. متهم شماره 1 این جرم هم خودشه. البته داشت تبیین و ترسیم میکرد، تحلیل نمیکرد. مثلا وقتی میگه آسمون و زمین بسته بودن ما نتونستیم کمک کنیم، انگیزشون از دست داده بودن، برای همین بشر اساس سقوط کرد. البته که مردم ایران خوشحال میشن از این، چون سقوط جمهوری اسلامی آرزوی همه ایرانیانه. اما این حرفا قطعا تو دل بسیجیان دو عالم و ولایتمداران رو خالی کرد. برنامه بسیار زیبا و پرمغزی بود. هرچه در فهم تا آید آن بابد مفهوم تا. تایی داری بعد بدرود.